این فطیر محلی یه نون پنبه‌ای فوق‌العاده خوشمزه است که کنار یه استکان چای تو وعده صبحانه یا عصرانه حسابی میچسبه. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این نون پنبه‌ای و گرم و بی‌نظیر رو آماده کنیم. یک قاشق غذاخوری خمیرمایه خشک فوری رو به همراه یک قاشق غذاخوری شکر که این شکر از خود شکر رسپی استفاده میشه. این دوتا مواد رو با نصف لیوان شیر گرم مخلوط میکنیم. ببینید دوستان، شیر به هیچ عنوان سرد یا داغ نباید باشه. اگر خیلی داغ باشه خمیرمایه میمیره و اگر خیلی سرد باشه خمیرمایه‌تون فعال نمیشه. هم میزنیم در حدی که یه مقدار فقط مواد با همدیگه مخلوط بشن. روی ظرف رو میبندم و ظرف خمیرمایه رو یه جای نسبتاً گرم قرار میدم تا زودتر خمیرمایه‌مون فعال بشه. اگر که مایه‌تون خوب پف کرد، یعنی اینکه خمیرمایه خوبی داشتید و ادامه کار رو میتونید انجام بدید. یک عدد تخم مرغ رو داخل ظرف میریزم. 1/4 لیوان شکر داشتیم که با تخم مرغمون قاطی میکنیم به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل و هم میزنیم در حدی که شکرمون یه مقدار داخل تخم مرغ حل بشه. پیشنهاد میکنم که حتما این فطیر فوق‌العاده رو امتحان کنید، پشیمون نمی کنید. 1/3 قاشق شربتخوری من زردچوبه زدم. شما اگر دوست داشتید میتونید کمتر یا بیشتر، بستگی به ذائقه خودتون، این زردچوبه رو کم و زیادش کنید. بعد از اینکه موادمون با هم مخلوط شدن، مایه خمیرمایه رو بهش اضافه میکنیم و در حد مخلوط شدن هم میزنیم. اگر دوست داشته باشید میتونید از یه مقدار رنگ خوراکی برای بهتر رنگ گرفتن نونتون هم استفاده کنید که این دیگه دل بخواهی هستش. حدوداً 250 گرم آرد سفید، تقریباً میشه معادل 2 لیوان فرانسوی در نظر گرفت. آرد رو کم کم اضافه میکنیم، منتها من آرد رو از قبل یه بار الک کرده بودم. دقت کنید که آرد رو هیچ موقع به یک باره به موادتون اضافه نکنید، چون همیشه گفتم که میزان آبخوری آردها با هم متفاوته و ممکنه که نون شما اگر که آرد زیادی بهش برسه سفت و خشک بشه. بعد از اینکه یه مقدار آرد رو اضافه کردید و خمیر جمع شد، حدود 25 گرم کره بهش اضافه میکنیم که نوع کره‌تون مهم نیست چی باشه. کره رو اضافه میکنیم و با خمیرمون ورز میدیم در حدی که خمیرمون کاملا جمع بشه و یه خمیر لطیف و یک دستی داشته باشید. اگر بعد از اضافه کردن کره احساس کردید که خمیرتون هنوز خیلی زیاد شل هست، میتونید قاشق قاشق بهش آرد اضافه کنید تا زمانی که به این بافت برسه، ولی به هیچ عنوان با اضافه کردن آرد سعی نکنید که خمیرتون رو جمع کنید، اینجوری بافت نونتون خشک میشه. من حدود 1 ساعت داخل محیط آشپزخونه یه جای گرم قرارش دادم و خمیر کاملا حجمش 2 برابر شد. بعد از اون پف خمیر رو میگیرم، کف سینی فرم رو چرب میکنم و خمیر رو داخل سینی پهن میکنم. ضخامت خمیرمون خیلی زیاد نیست. زمانی که داریم پهن میکنیم حدوداً 3-4 میل ضخامت خمیر باشه کافیه. روی خمیرتون رو با هر چیزی که دوست داشتید رومال کنید. من با یه مقدار شیر و زعفرون رومالش کردم. شما میتونید از زرده تخم مرغ، شیر، زعفرون و یا حتی یه مقدار روغن مایه استفاده کنید. این دیگه بستگی به خودتون داره. و بعد هم یه مقدار روش رو کنجد پاشیدم که این هم بستگی به سلیقه شما داره. میتونید از سیاه دونه یا هر چیزی که دوست دارید استفاده کنید. من فر رو از قبل با دمای 180 درجه کاملا گرم کردم و بعد سینی رو داخل فر قرار میدم. به مدت 15 تا 20 دقیقه زیر نونتون که رنگ گرفت حتما از داخل فر خارج کنید. اگر روی نونتون هنوز سفیده 1-2 دقیقه گریل بالا رو روشن کنید تا روی نون کاملا رنگ بگیره و بعد از داخل فر خارج کنید. فقط زیاد داخل فر نذارید بمونه که نونتون سفت و خشک میشه.
از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.